All Muslims share the same rituals during the holy month of Ramadan, a common practice that can create unity among them across the globe. پیامبر اکرم می‌فرماید که رمضان را رمضان میگویند چون گناهان را میسوزاند. ماه مبارک رمضان یکی از ماه‌های پرفضیلته. خداوند متعال اون ماهو برای خودش قرار داده. یعنی میگه تمام چیزها برای بنده خودم، تنها ماه مبارک رمضان برای خود من. God is omnipresent, but He has a house in Mecca as a token of His presence on earth. Around 15 centuries ago, the Prophet Abraham built a house in Mecca on God's orders. It was to be a place where all believers in God could get together in unity. In the Hajj, Muslims go on pilgrimage to God's house, and in Ramadan, God goes to the houses of the fasting Muslims. But in both cases, the host is God and the guests are His believers. ماه مبارک رمضانه. در این ماه شیاطین دستشون و پاهاشون با زنجیر بسته میشه. بنده صلاح الدین حارس سیدان هستم. 26 سال سنمه و فارغ التحصیل از مدرسه علوم دینی استاد بدیعالزمان الواج ارومیه. هدف ما از این درس خواندن و عبادت اینه که یک انسان با اخلاقی باشیم. انسانی باشیم که درد دیگران را بفهمیم. مشکل گشای درد دیگران باشیم. درهای بهشت گشوده میشن، درهای جهنم بسته میشن. معنیش اینه که اینها فعالیت نداره، از کار میفتن و مینشینن، کار نمیکنن. انسان وقتی که از دور به اینها نگاه میکنه فکر میکنه که اینها دست و پا بستن، بازارشون کساد میشه. الله سلام علیکم. خسته نباشید. خوب هستین؟ آقا سفره داری 5 متری؟ لیوان چی؟ لیوان هم داری؟ لیوان هم داری. خب 20 تا لیوان مونده. ماه مبارک رمضان ماه آزادی است. ماه خیرات است. انسان باید در این ماه کمک به فقرا بکنه. دست فقیر رو بگیره. چرا میشه؟ این ماه مبارک رمضان ماه انسان شناسیه. یعنی آدم باعث خودشو تو این ماه بشناسه، خودشو پیدا کنه. سلام علیکم. خسته نباشید. خورما داری؟ بله. دو تاشون می‌خواستم. نه بزرگا باشه، 2 تا بزرگا باشه. 20 تا از این شیرینی هست. 20 تا. ماه رمضان یک فرصته برای اینکه انسان بتونه با ارتباطی که با خداوند پیدا میکنه و با مخالفتی که با هواهای نفسانی خودش پیدا میکنه عرصه و زمینه را برای روشن شدن قلب پدید میاره. محمد جواد ابوالقاسمی هستم. دکترای من حوزه الهیات و مدرسی الهیات و معارف اسلامیه. در دانشگاه تهران و دانشگاه‌های مختلف تدریس دارم، اما کار من بیشتر تحقیق و پژوهشه. رمضان یعنی تفدیده، یعنی داغ، یعنی جای سوزنده. یک منطقه‌ای که خیلی خیلی سوزنده باشه میگن رمضان.
پیامبر اکرم می‌فرماید که رمضان را رمضان میگویند چون گناهان را میسوزاند. یعنی یکی از جاهایی که گناهان را میسوزاند رمضان است. خب وقتی گناه سوخته شد، قلب یه گوشش باز شد، به هر اندازه که این قلب اون گناه ها سوخته شد و جمع آوری شد، به همون اندازه تابش الهی درش پدید میاد. Fasting is a way to gain spiritual health, and it is prescribed to the followers of all divine religions. Prophets Moses, Jesus, and Muhammad delivered God's message that through fasting people could reach kindness, morality, and other human virtues. بنده ماشاءالله گلستانی نژاد هستم، رهبر دینی کلیمیان ایران. کلیمیان در سال روزه‌های که 6 تا روزه داریم، این 6 روز تکلیفه. روزه در لغت عبری یا میگیم صوم یا میگیم تعنیت. واجبات روزه در سال ما یکی داریم، اون به اصطلاح روزه بزرگ هست که این کلام از توراته. اون چیزی که فرهیختگان ما، بزرگان دین ما از قدیم برای ما گذاشتن، کسی که واقعا معصیت کاره باید معصیتش پاک بشه. میگن به چه وسیله؟ به وسیله روزه گرفتن بیشتر بهتر پاک میشه. خدا دستور داده که مثلا این روز رو روزه بگیرید، این حرف درش نیست، اطاعت امر خداست. تکلیفه برای همه. اون بچه‌ای که 12 دختر 12 سال 1 روز و پسر 13 سال 1 روز، تکلیف براش که حتما باید روزه بگیره، اطاعت امر خدا رو بکنه. خب ما در دین یهود روزه داشته ایم و داریم، بسیار هم سخت، و اینها معمولا در 2 جا روزه می گرفتن. یکی در جایی که عذاب الهی نازل می شد، یا در یک جایی که رحمت و یک نعمتی به آنها می رسید. و لذا شما اگر روزهایی را که در یهود به عنوان روزهای یهود هست از اون نام ببرید، عمدتاً برای روزهایی است که یا یک فتحی یا یک بلایی نصیب شده. عیسی 40 شبانه روز روزه گرفت و سرانجام گرسنه شد. در آن وقت وسوسه کننده به او نزدیک شده گفت: اگر تو پسر خدا هستی بگو این سنگ‌ها نان بشود. عیسی در جواب گفت: کتاب مقدس می فرماید زندگی انسان فقط بسته به نان نیست. من اسقف رمزی هستم، اسقف کلیسای آشوری و کلدانی کاتولیک تهران. برای ما مسیحیان زمان روزه زمان فیض است. خدا این فیض به ما میده تا اینکه بیشتر و عمیق‌تر به معنی، مفهوم و هدف زندگی بیاندیشیم. روزه از دیدگاه ما مسیحیان زمانی است که ایمان باید بیشتر تقویت شود. چون روزه گرفتم، غذا نخوردم، گرسنه نمیشم. در اون وقت به فکر شاید میلیون ها نفر که چون غذا ندارند از گرسنگی میمیرند.
نباید فقط به فکر خودم باشم، خودخواه و خودپرست نباشم، به فکر کسانی که امروز چون نون ندارند گرسنه نمیشند، من سعی کنم به اونها کمک کنم. روزه‌ای که در اسلام مطرح هست تکمیل شده دین مسیح و دین یهود هست. یعنی چی؟ یعنی ما هم نخوردن جسمی را بخش از روزه میدانیم، هم زبان باید روزه باشه، هم چشم باید روزه باشه، غیبت نمیتونه بکنه، تهمت نمیتونه بزنه، قسم دروغ نمیتونه بخوره و بسیاری از مسائلی که در احکام روزه. پس ما در روزه در شریعت اسلام تجمیع شده بین یهود و بین مسیحیت هست. ما هم روزه قلب داریم، هم روزه ایجابی داریم و تقرب به خدا را هم میدانیم. یکی از کارهایی که تو ماه مبارک رمضان ثوابش بیشتره همین افطاری دادنه. حالا حتی تو اندازه یه خرما هم باشه. من و دوستم که طلبه هستیم پولامون رو گذاشتیم رو هم، حالا تونستیم این سفره به قول معروف کوچه، یه سفره نقله رو به شکل نقله درست کنیم، پهنش کنیم و مردم رو دعوت کنیم بیان رو سفره. ماه مبارک رمضان یکی از ماه‌های پرفضیلته، یکی از ماهایی که خداوند متعال اون ماهو برای خودش قرار داده. یعنی میگه تمام چیزها برای بنده خودم، تنها ماه مبارک رمضان برای خود من. سلامت جسمی هم در ماه مبارک رمضان به عنوان یکی از فلسفه های بزرگ هست و بسیاری از کتاب هایی نوشته شده و از فواید روزه برای جسم که شما میدونید الان حتی تخصص هایی هست، حتی پزشکانی هستن که از طریق روزه درمان میکنن. حالا شکلش فرق میکنه، یعنی از صوم، یعنی از نخوردن، یعنی از پرهیز کردن. و شما میدونید که اصلا در دانش پزشکی بیش از 50% صومه، یعنی نخوردنه. یه چیزایی رو نخور، یه سری چیزایی رو بخور و این بخش نخورش همین صوم است و همین روزه است که در دانش پزشکی مطرحه. All Muslims share the same rituals during the holy month of Ramadan, a common practice that can create unity among them across the globe. دین اسلام دین وحدت است. خداوند می‌فرماید مؤمنین همه با هم برادر دینی هستند، اصلاح کنید در بین مسلمان ها، در بین برادران خودتون. تمام مسلمان های دنیا در سرتاسر دنیا یعنی یک ماه رمضان رو با هم میگیرن. دین به ما دستور داده نمازمون رو هم به جماعت بخونیم، حجمون رو هم در یک زمان مشخصی معین کرده که با هم دیگه به حج بریم و اونجا یعنی واقعا مناسک حج رو انجام بدیم. سلام علیکم. بنده رحمانی احمدی
فرزندی صدیق متولد سال 1328 شمسی. الان مدتی 4 سالی تحصیلیه که بنده افتخار مدیریت در مدرسه علوم دینی شهرکندی دارم. ماه رمضان اولش رحمته، وسطش عفوه، آخرش بخششه. ماه رمضان ماه آزادیه، ماه سرفرازیه، ماه انفاق و بخششه با فقرا، با مستمندان، ماه دلنوازی، ماه انجام سیله رحم است با قوم و خویشان و با همسایگان و با اقوام مختلف. در ماه رمضان هر کسی اگر ایمان به اون خدا داشته باشد، به اون قرآن، چون همه بزرگی و امتیاز داده شده ماه رمضان، با دلی پاکبانیتی صاف و صادق اون ماه استقبال کنه، 2 روزه ماه رمضان را بگیرد، قرآن میفرماد، حدیث میفرماد در آخری ماه رمضان مثل این چی تازه از مادرش متولد شده است، یعنی بیگناهه، همه گناهانشو به وسیله ماه مبارک رمضان از بین میره. زبانت، چشمت، دستت، دهنت، بینیت، تمام اعضا روزه باشد، یعنی از منهیات، از اونهایی که نامشهور هستن بایستی پرهیز کنی تا اون ثوابی که خدا وعده داده، اون پاداشی که خداوند متعال به ما وعده داد، ما انشاءالله بهش برسیم. ماه مبارک رمضان از هر جهت ما نگاه بکنیم یعنی واقعا دارای فضل و برکت و احسان و نعمت خداوندی است که واقعا افطارش یه برکت است و امساکش یه برکت. یعنی بیشتر معرفت رو به کار بگیرید که واقعا چطور خدا را میشناسید، از این کائنات، از این افلاک، از این چیزهایی که واقعا در دنیا هست، از اون حقیقتا به حقیقت خدا برسید. نمیتونید به خدا برسید ولی از اینها میتونید حقیقت خداوند رو پیدا بکنید و به دست بیاورید. مخصوصا شبهای قدر، شبهای قدر رو خداوند متعال در ماه مبارک رمضان قرار داده که هر شبش به اندازه بالاخره 1000 ماه از رو پاداش داره. The climax of the holy month is in the heart of one of the last nights of Ramadan, a night referred to in the Quran as Laylatul Qadr, or the night of destiny, a night better than 1,000 months. But what's the secret of this night? چون گناه در میان جامعه کم میشه، تقرب به سوی خدا زیادتر میشه، مردم ذکر و دعاشون بیشتر میشه، فضا ملکوتی تر میشه. شب قدر شب زنده‌داریه. تا صبح باید زنده‌داری کنیم، دعا کنیم از ته دل برای همه مردم، برای اونایی که مریض دارن. تو این شبای احیام سعی کردم دعا کنم تا هر چی که هر کی از خدا میخواد، اونایی که میشناختم، اونایی که مشکل داشتن، اونایی که مریض بودن، همه رو جلو چشم آوردم. سعی کردم که از خدا بخوام ببخشه منو، از فردا یه روز تازه رو شروع کنم. وقتی که انسان ها آمدن در یک شب یک دفعه 1 میلیارد انسان گفت بک یا الله، بک یا الله، بک یا الله، ملائکه آسمان نازل می شوند. هر بار که این تجمع برای یک هدف مقدس تحقق پیدا کرد، همون لیلة القدر میشه برای یک امت. پس این لیلة القدر دوران شکوه معنویت انسانه. دعاها مستجاب میشه، حرفا رو میبرن بالا، تکلیف آدم رو روشن میشه، انسان تکلیفش رو با خودش روشن میکنه، با خدا روشن میکنه، با نظام آفرینش روشن میکنه و همه اینها شکل میگیره و لیلة القدر تحقق پیدا.
Helping orphaned children is another altruistic deed, strongly recommended in the Holy Quran. It's very important for Muslims to help orphaned children, especially in Ramadan. کاری که ما در حال اجراش هستیم از طرف کمیته امداد کسایی هستند که تحت پوشش این نهاد هستند. این نهاد هم وظیفش دستگیری از ایتام و نیازمندان و خانواده‌های بی سرپرست و فقرا می باشه که این طرح الان ما تو جشن رمضان هستیم تو تهران که همین شناسنامه‌های ایتام که الان مشخصه درست کردیم مال شهرها رو کل شهرهای استانهای ایران اینجا جمع شدیم از طریق حسینیه و مساجد اقدام به این امر خیر کردیم. من یکی رو انتخاب کردم، یه پسری هستش 10 سالشه حدوداً، بعد مال چهارمحال بختیاری یتیم هم هستش که ماهیانه یه مقداری رو، حالا این یکیشه، حالا بعدها شاید تعدادش بیشتر بشه که حتما این کار خواهم کرد که ماهیانه یه مبلغی رو برای کمک به حساب این یتیم بریزم. خیلی عزیزه این ماه، این کارم تو این ماه به نظر من هر کی تو این ماه تو این شب بزرگ این کار رو انجام بده واقعا ثواب بزرگی کرده، هم نسبت به خودش هم نسبت به واقعا این بچه‌های معصوم. واقعا یک قدم کوچیکی برداشته وقت به نظر من همه باید این کارو بکنن. همه دعاها مقدمه عمله و من میتوانم بگویم که این دعا منشور ماه مبارک رمضانه. گرسنگان را سیر بکنید، بدبختان را علاج بکنید. اینا دعایی است که در اینجا وجود داره. خب این منشوری است که حداقل در 20 فراز وجود داره که همه اینها مسائل اجتماعی و متوجه میکنه یک انسان روزدار را که بتواند او به فکر مردم باشه و این مسائل رو مورد عمل قرار. Ramadan teaches the fasting believers philanthropic lessons, encouraging them to help those in need or trouble. Helping people get out of prison is a case in point. سلام. ما امشب در ماه مبارک رمضان جشنی را برگزار کردیم به نام جشن گلریزان، جشنی که مردم در این ماه میان و کمک‌هاشون را به خاطر خدا و کمک انسان دوستانه در راه آزادی زندانی اهدا می‌کنند. جشنی بسیار شیرین، جشن مردمی 100%. ستاد دیگه کلاً ستاد مردمی، ستاد دولتی نیست. با همت مردم، با توان مردم داره فعالیت می‌کنه. تابلوهایی که می‌بینید دقیقاً هنرنمایی. There are some prisoners who have to do time just for financial problems. Holding fundraisers in Ramadan helps them pay off their debt and consequently get out of prison. ما به هیچ عنوان بحث مذهب را نداریم. بنده خودم از مسیحیانی را داشتم که بدهی دیه داشتن، کمک شده و آزاد شدن. ما فقط زندانی را می‌بینیم، فقط زندانی که به صورت غیر عمد دچار مشکل شده است و در زندان هست، ما اونها را آزاد می‌کنیم. خانم اولی نقاشی قیمت پایه 250. بسم الله 251 251 250,000 تومان. آقا تو 1 میلیون خرید. ما در سال گذشته سال 91 موفق شدیم بیش از 240 نفر رو آزاد کنیم. از این 240 نفر مبلغی که ما تونستیم کمک بکنیم 17 میلیارد تومان برای آزادی این زندانیان انجام شد. و جالبه و نکته مهمش این هستش که بیش از 12 میلیارد تومانش رو گذشت شاکیا داشتیم. همونهایی که شکایت داشتن وقتی فهمیدن موضوع خیر هستش و در این روزهای عزیز کار خوب انجام میشه، در سال گذشته 12 میلیارد تومانش رو گذشت کردن. حدود
5 میلیارد باقی موندهش هم خیرین و ستاد دیگه کمک کردن. این جمع 240 نفره آزاد شد. ما فقط یک زندانی را آزاد نمی کنیم، ما خانواده زندانی را آزاد می کنیم. اون خانواده به خاطر اینکه سرپرستش در زندان هست مشکلاتی را داره. ما وقتی ایشون آزاد میشه اون خانواده به آسایش میرسه. درسته در ماه رمضان هست، ما در طول سال هم داریم، ولی در ماه رمضان این کمک ها بیشتر میشه، به دلیل اینکه مردم بیشتر به طرف خدا میرند، میخواند یک نفر را آزاد بکنند. به این دلیله که میاند این کارا را انجام میدن، خود جوش میان این کارا را انجام میدن. خدمتتون که عرض کنم یه نمودار رو در نظر میگیریم، جدول و این قسمت رو اعتماد به نفس میدونیم. قلب‌های ما و افکار ما گرفتار شده، گرفتار خیلی از چیزهایی که مربوط به تبلیغات و تعلقات غربه گرفتار شده. این شعور و این بینش رو داشته باشیم که رها کنیم، این علاقه رو رها کنیم، آزاد میشیم. تنها ماه آزادسازی ما که ما رو رها میکنه، ما رو رها میده، ماه رمضان.